حالا نوبت رو میدیم به نامه ها و پیام های هموطنانمون در داخل کشور. شروع میکنیم با ناهید از اصفهان. سلام بر اشرفیان، امیدوارم همین انتخابات قلابی رژیم هم موجب کلید خوردن دوباره قیام بشه و دوباره ایران قوقا بشه. با آرزوی سلامتی برای مجاهدین و نابودی هرچه سریعتر برای انتر و خامنه. موفق باشید. فرهاد دانشجو از سمنان: در جریان اتفاقات قرارگاه اشرف هستم. از صمیم قلب براشون آرزوی پیروزی میکنم. اینجا تا دلتان بخواهد نارضایتی و مخالفت روزافزون مردم از حاکمیت و سیاست‌های خائنانه‌اش که مملکت رو تا آستانه نابودی پیش برده وجود داره. هرچند که رژیم از دانشگاه وحشت داره و فضای بسته ای ایجاد کرده و به دانشجو اجازه تفکر و تحلیل مسائل روز رو نمیدن، اما بعضی از اساتید و دانشجویان با این فضا مبارزه میکنند و تخم یأس و ناامیدی رو افشا میکنند. منم در همه جا حرفمو میزنم و سعی میکنم به بقیه بفهمونم با بیتفاوتی به هیچ جایی نخواهیم رسید و باید برای رسیدن به آزادی قیمت داد. امین از تهران: من با الگویی که از صحبت‌های اشرفیان گرفتم که میگن کس نخورد پشت من جز ناخن انگشت من، میگم مطمئناً اگر ما مردم فکری به حال خودمون برای تغییر این حکومت نکنیم، هیچ کس به فکر ما نیست. باید نهایت تلاشمون رو بکنیم تا اونجایی که بشه برای براندازی این رژیم تلاش کرد. نسل ما در مقابل تاریخ جوابگو هستیم. کشورهای خارجی هم وقتی منافعشون در خطر نباشه چندان دلشون برای حقوق بشر ما نسوخته. پس سکوت ما خیانت به ایران و ایرانیه. کوچکترین کارهای به ظاهر بی نتیجه بهتر از حرکت نکردنه. موفق باشید. عبدالله از سنندج: این رژیم کاری که کرده اینه که حقایق مربوط به مبارزات مردم ایران و به خصوص مجاهدین رو کلن از توی تاریخ حذف کرده. اما حقیقت خودش رو نشون خواهد داد. خیلی دلم میخواهد از اشرف بیشتر بدانم. از اینکه فهمیدم خیلی از مجاهدین از همشهریان کرد من در آنجا هستند خیلی خوشحال شدم. پیروز باد اشرف. آزاده از کرج: من هرچند به دلیل خیانت‌های خمینی بالکل اعتقادم رو به اسلام از دست دادم، اما برای من واقعا شنیدن سخنرانی‌های خانم رجبی جالب بوده و الان هم مسئله من و امثال من این است که احتیاج به شناخت بیشتری از ایشان داریم. امیدوارم که هر انسانی بتواند در شرایط انسانی و آزادی و برابری زندگی کند. یک کامران از تهران نامه بلندی هست که خطاب به هموطنانمون نوشته در مورد اشرف و اشرفیان. من کوتاه شده اون رو براتون میخونم. سلام به تمامی اشرفیان و هموطنان آزاده. آیا تا کنون قصه مجاهدت و فداکاری هموطنانتان را در بیرون مرزها شنیده اید؟ این قصه، قصه فداکاری و شکیبایی مردمان اشرف است. مردمانی که با توهین و تهمت‌های بی‌روا از کشورشان اخراجشان کردند، اما هیچ یک از آنها چراغ امید را در دل خود خاموش نکرد و شعله فروزان آرمان‌هایشان در جان هیچ کدامشان بی‌فروغ نگشت. این مردمان با سختی فراوان در یکی از بدترین شرایط در عراق گرد هم آمدند و کبیری برهوت را طی چند سال به گلستانی آباد و خرم مبدل ساختند. آیا این میتواند دسترنج مردمانی باشد که به شرارت و بدذاتی معروفند؟ آیا این میتواند نشانگر چیزی غیر از عزم قوی و اراده راسخشان باشد؟ اما این رژیم به همینها راضی نشد و با مشاهده دستاوردهای بسیارشان عزم بر ویران کردن آن جزم کرد. چندی پیش بود که سربازان حکومت خودفروخته عراق به مردم این شهر حمله بردند و با بیرحمی شماری از ایشان را به قتل رساندند. کاری که از شما دوستان بزرگ و شریف خواهانم، هر کسی از میان شما نامه‌ای به سوی سازمان ملل متحد نوشته و از آنها بخواهد تا اسم این مردم را از لیست خارج کند. بدرود. فاطمه از کرمان: با سلام و درود بیکران و اشرفیان، واقعا هیچ عبارتی نمییابم که به واسطه آن بتوانم از این همه زحمات و تلاش‌های بی‌دریغشان قدردانی کنم. اگر همکاری برای اشرف انجام می‌دهم، وظیفه‌ام است و وظیفه هر ایرانی است. خدا مرا شایسته زحمات اشرفیان کند. سلامتی و موفقیت روزافزون شما را از درگاه خداوند منان خواستارم. موفق و پیروز باشید. خدا نگهدار. بهداد از سمنان: من الان به دلیل امتحانات سرم خیلی شلوغه، ولی پدرم هر روز اخبار بچه های اشرف رو دنبال میکنه. من البته همیشه به آیندم فکر میکنم، از اینکه بتوانم در مسیر مبارزه فعالتر باشم. مطمئن باشید برد با اشرفیان است. من ایمان دارم.